این شیرینی به قدری نرم و لطیفه که خیلی راحت تو دهان آب میشه. شما بافت این شیرینی رو ببینید، فوق‌العاده نرم و بی‌نظیره. سلام به خوشمزه پزای کانال، با آشپزخونه کیمیا خیلی خوش اومدین. به راحتی میخوایم شیرینی تر برشی سگوش آماده کنیم. لطفاً تا انتهای این ویدیو با من همراه باشید. 4 عدد زرده تخم مرغ رو به همراه نوک قاشق چایخوری وانیل و نصفی از رسیپی شکرمون رو با هم مخلوط میکنیم. شکر به میزان 70 گرم هست که شما یه مقدار از شکر رو برای زرده استفاده میکنید و مابقیش رو برای هم زدن سفیده لازم دارید. زرده و شکرهای دونه ریز رو کامل هم میزنیم تا زمانی که حجیم و یه مقدار رنگش روشن بشه. دلیل استفاده از شکر دونه ریز به خاطر حل شدن بهترش داخل مواد هست. شما این کار رو با همزن برقی هم میتونید انجام بدید، فرقی نمیکنه. من هم میزنم زمانی که موادم حجیم شد و کاملا رنگش روشن شد، مابقی مواد رو بهش اضافه میکنم. این نون تیتابی این شیرینی به قدری لطیفه که مطمئنم اگر امتحانش کنید عاشقش میشید. ببینید الان مواد من کاملا به این رنگ و به این سطح از غلظت رسیده. 35 گرم عسل رو بهش اضافه میکنم. اگر عسل نداشتید میتونید از شربت بار هم استفاده کنید. 20 گرم روغن مایع به موادمون اضافه میکنیم و فقط در حد مخلوط شدن هم میزنیم. نیازی به هم زدن خیلی زیاد نداره. بعد از اینکه موادمون کامل با هم یک دست شدن، حدود 45 گرم آب معمولی، آب شیر، آبی که نه خیلی سرد هست و نه آب داغ، آب معمولی رو بهش اضافه میکنیم و هم میزنیم و در حد مخلوط شدن هم میزنیم، نه زیادتر. الان مواد کاملا با هم مخلوط شدن و در انتها ما 65 گرم آرد داشتیم که آرد رو روی موادمون یه بار الک میکنیم و خوب هم میزنیم در حدی که این گوله های آرد داخل مواد دیده نشه. باید خیلی خوب روون و یک دست بشه. بهتون پیشنهاد میکنم که حتما این شیرینی رو امتحان کنید و اگر دلتون میخواد شیرینی های تر بدون فر و همزن داشته باشید، دیدن این آموزش رو از دست ندید. یک شیرینی برشی فوق‌العاده راحت که توی منزل میتونید درستش کنید و از نتیجه اون شگفت زده میشید. بعد از اینکه موادمون به صورت یک دست با هم مخلوط شدن، سفیده های تخم مرغمون رو هم میزنیم. بهتره که سفیده هاتون خیلی همدمای محیط نباشن. اگر که مبتدی هستید و فرم دادن سفیده رو زیاد انجام ندادید، اما اگر که مبتدی نیستید میتونید همدمای محیط هم باشه و مشکلی پیش نمیاد. سفیده ها رو بعد از اینکه با دور تند همزن یه مقدار هم زدید و حالت ابری گرفتن، باید کم کم شکر رو در حین هم زدن بهش اضافه کنید. شکر رو کم کم اضافه کنید و هم بزنید تا زمانی که سفیده ها شروع به پف کردن میکنن و زمانی که شما ظرفتون رو برگردونید دیگه سفیده از داخل ظرف بیرون نمیریزه. ببینید الان سفیده ها کاملا فرم گرفته و از داخل ظرف بیرون نمیاد. فقط خیلی زیاد بعد از اینکه سفیده فرم گرفت دیگه همش نزنید، چون زیاد هم زدن سفیده خودش باعث خشک شدن شیرینیتون میشه. یه مقدار از سفیده رو من با مواد زرده اول مخلوط میکنم به صورت دورانی، همونطور که میبینید هم میزنم و بعد کل موادم رو به کل سفیده ها اضافه میکنم. با این کار شما بهتر میتونید مواد زرده رو با سفیده مخلوط کنید بدون اینکه پف سفیدتون زیاد بخوابه. توی این مرحله هم باز هم با حالت دورانی باید این کار رو انجام بدید حتما. اگر که خیلی سریع و شتاب زده بخواید هم بزنید و یا به مدت طولانی، پف موادتون میخوابه و روی کیفیت بافت شیرینیتون تاثیر میذاره. من یک سینی 25 در 35 رو کفش رو و دیوارهاش رو چرب میکنم، کاغذ کاهی پهن میکنم و موادم رو میریزم داخل سینی و با پالت یا لیسک یا هر چیزی که دوست داشتید سطح کارتون رو باید به صورت یک دست صاف کنید. دقت کنید که
پهن شدن مواد داخل سینی خیلی خوبه که به صورت یک دست باشه، یعنی تمام مواد رو به صورت یک اندازه پهن کنید. سطحش رو که کامل صاف کردید باید بذارید داخل فر رو حتما از نیم ساعت قبل با دمای 180 درجه گرم کنید. به مدت 10 تا 12 دقیقه باید شیرینیتون داخل فر باشه. بعد از اینکه شیرینیتون رو پهن کردین 1-2 بار ضربه بزنید و بعد بذارید داخل فر. همونطور که گفتم فر باید کاملا داغ باشه. بعد از گذشت حدوداً 10 دقیقه روی شیرینیتون که حباب زد میتونید شیرینی رو خاموش کنید، زیرش رو، و روی اون رو گریل کنید به مدت 1-2 دقیقه. فقط دیگه از کنار فر نباید دور بشید چون که ممکنه روی شیرینیتون خیلی زود بسوزه. بعد از داخل فر خارج کنید و روی اون رو یک سینی بذارید. به مدت نیم ساعت داخل محیط آشپزخونه بمونه تا دمای کیکتون بیاد پایین، سرد بشه و در همون حین هم به خاطر نمدار بودن داخل فضا کیکتون دیگه خشک نمیشه. بعد از اینکه کامل سرد شد رویه کیک رو که بسته باید بردارید و با شربت رقیق شده، من از عسل رقیق شده استفاده کردم، شما میتونید از آب و گلاب استفاده کنید. این مواد رو، اسفنجتون رو یه مقدار نمدار کنید. نمدار کردن کیکتون به 2 دلیل هست. یکی اینکه چسبندگی خامه به لایه رو بهتر میکنه و دیگه اینکه رطوبتی که به این اسفنج میده باعث تازگی و طعم بهتر این شیرینی میشه. ببینید به صورت یک دست من خامه ها رو با قیف روی مواد پایپ میکنم و با پالت صاف میکنم. اگر که فرم دادن خامه رو میدونید که دیگه نیازی به دیدن این آموزش ندارید. برای اون عزیزانی که نمیدونن خامه رو باید چطور فرم بدن پیشنهاد میکنم که دیدن این آموزش رو از دست ندید، چون من تا حالا چندین بار خامه رو آموزشش رو گذاشتم، به خاطر طولانی نشدن ویدیو دیگه این قسمت رو نمیذارم و اگر که دوست داشتید ببینید حتما به این لینکی که این بالا با شما به اشتراک گذاشتم مراجعه کنید. پخت یک رولت فوق‌العاده حرفه‌ایه که میتونید امتحانش کنید، مطمئنم که عاشقش میشید. و فرم دادن خامه رو داخل این آموزش به شما کامل توضیح دادم. همونطور که دیدید لایه شکلاتی رو هم خیلی آهسته روی مواد قرار دادم و من کاغذ پشت کار رو بر میدارم، نمدار میکنم سطح کیکم رو و به صورت یک دست خامه ها رو پایپ میکنم. بهتره که کشیدن خامه کامل تراز باشه که اون شکل شیرینی شما زیباتر میشه. و بعد هم لایه بعدی رو روی کیک شکلاتی میذارم. دقت کنید که لایه ها رو من چطور روی هم گذاشتم. سطحی که اون برشتگی رو داشت که ما اون لایه برشته رو از روی شیرینی برداشتیم میره زیر و پشت شیرینی میاد رو. حتما به این ترتیب لایه ها دقت کنید. بعد هم یک سطح صاف رو روی کیک قرار میدیم. خیلی با یک فشار نسبتاً زیاد باید لایه ها رو بچسبونید. از فشار دادن این لایه ها نترسید دوستان، باید کاملا این فشار انجام بشه تا لایه ها خیلی خوب به همدیگه بچسبن و شکل شیرینی شما زیباتر بشه. بعد از اینکه سینی رو گذاشتید و لایه ها رو روی همدیگه فشار دادید باید اطراف شیرینیتون رو یعنی 4 طرف رو برش بدید تا مرتب تر بشه. اگر هم احساس کردید که نیازی به برش کاری ندارین خب میتونید این کار رو هم انجام ندید. و بعد به مربع‌های هم اندازه باید این اسفنجتون رو برش بدید. من ابعاد مربع‌هام 7x7 بود و وسط هر مربع رو هم یه برش دیگه میدید که به شیرینیتون به صورت مثلثی در بیاد. چند تا نکته رو که لازمه اینجا بگم. از چاقوی دندون ریز اگر استفاده کنید کارتون خیلی راحت تر انجام میشه و برش‌های تمیزتری دارید. همینطور موقع برش دادن حتما چاقو رو داخل آب جوش بزنید هر باری که میخواید این برش رو انجام بدید. اینطوری راحت تر برش میخوره و کارتون تمیزتر در میاد. من برای این شیرینی از 2 لایه وانیلی و 1 لایه شکلاتی استفاده کردم که پخت کیک شکلاتی هم مثل کیک وانیلی هست. فقط تنها تفاوتی که داره شما اگر مثلا میخواید از 20 گرم کاکائو استفاده کنید
باید 20 گرم از آرد سفیدتون کم کنید. یعنی ما توی این رسیپی اگر 65 گرم آرد داریم باید 20 گرم کاکائو بزنیم، 45 گرم آرد سفید. هر میزانی که کاکائو میزنید باید از آردتون کم کنید. از اضافه های این شیرینی که موقع برشکاری به وجود اومده، یه شیرینی فوق‌العاده خوشمزه دیگه هم میشه درست کرد که به زودی آموزشش رو میذارم. اگر به پخت این مدل شیرینی ها علاقه مندید، پیشنهاد میکنم دیدن این ویدیوها رو از دست ندید. خدا نگهدار.